کلیه اقدامات به خصوص 72 ساعت مونده به سفر رو تو این ویدیو با هم بررسی بکنیم. اولین نکته و مهمترینش داشتن اعتبار پاسپورت شماست. بدونیم که همه پاسپورت های ما یک تاریخ صدور و یک تاریخ انقضا دارن. برای ورود به هر کشوری میزان حداقل 6 ماه از انقضای پاسپورت شما الزام آوره. یعنی شما باید حداقل 6 ماه از تاریخ پاسپورت مونده باشه که بتونید سفر بکنید. در صورتی که قصد دارین سفری برین که ویزا باید براش بگیرین، حتما قبل از خرید بلیط و هتلتون اقدام بکنین. یکی از تنها جاهایی که ما میتونیم بدون ویزا ورود بکنیم خاک ترکیه است. بعد از موضوع ویزا، موضوع ممنوع الخروجی بسیار مهم میشه. حتما خواهشم اینه که چک بکنید که شما یه زمانی ممنوع الخروج نباشید. من برای ممنوع الخروجی ویدیو کامل ساختم که شما توضیحاتشو میتونید تو اون ویدیو همش رو ببینید. حالا که مطمئن شدیم پاسپورتمون زمان داره، نیاز به ویزا اگه داشتیم گرفتیم یا نیاز نداره، باید بریم سراغ خرید بلیط و خرید هتل. اگه از طریق آژانس دارین سفر میکنین، یعنی پکیج میخرین، تو داخل پکیج شما بلیط رفت و برگشت هواپیماتون هست، هتلی که باید برین داخلش هست، ترانسفر فرودگاهتون اصولا هست، بیمه مسافرتیتون هم هست. تو بعضی از پکیج‌ها به شما سیم کارت رایگان هم میدن، این رو میتونین بررسی بکنید. ولی اگه نه شما میخواین به تنهایی سفر برین، باید خودتون از طریق وبسایت هایی که در ایران دسترسی وجود داره مثل علی بابا، مثل خیلی از موضوعات وبسایت های دیگه، برین از طریق اونجا چک بکنین. بهترین رفرنس برای چک کردن بلیط در حال حاضر حداقل از نظر من سایت خود علی باباست یا ایرلاین خود مستقیمی که شما بخواید ازش بلیط بخرید، مثلا پرواز ماهان مستقیما میتونید باهاشون ارتباط بگیرین و از اونجا بخرین یا به صورت آنلاین بلیط تهیه کنید. بهترین گزینه برای پیدا کردن هتل هم من پیشنهاد میکنم حتما فیلتر شکنتون رو فعال بکنید و رو سایت بوکینگ چک بکنید. هتلتون رو پیدا بکنید. اگر امکان پرداخت بچ رو به صورت ارزی یا دلاری ندارین، اون وقت بیاین اون هتل رو از طریق یک آژانس ایرانی تهیه بکنید. همونطوری که گفتم بیمه مسافرتی بسیار مهمه. حتما به پوشش میزان بیمه‌تون توجه بکنید، چون اگه خدای نکرده اتفاقی بیفته سقف پوشش بیمه ها متفاوتن و اگر اون اتفاق ناگزیر یا خدای نکرده مریضی تصادف به وجود بیاد، اگه تحت پوشش بیمه شما نباشه، اون هزینه رو کاملا شما باید از هزینه‌های سفر خودتون پرداختش بکنید. موضوعی که تو خرید بلیط بسیار مهم میشه ساعت پروازی شماست. من همیشه پیشنهادم اینه که اگر هر میزان زمانی رو شما قراره سفر بکنین، ورودتون به صبح باشه و خروجتون به شب، که بیشترین تایم روز رو داشته باشین در زمان ورود و بیشترین تایم روز رو داشته باشین در زمان خروج. یعنی صبح زود برین، شب آخر وقت برگردین. حتما فرودگاهتون رو چک بکنید. مثلا یه جایی مثل ترکیه ما 2 تا فرودگاه داریم، یه فرودگاه سبیها است، یه فرودگاه آیستی، فرودگاه جدیده. فرودگاه سبیها دسترسی به شهر دوره، تو قسمت آسیاییه، حتما باید با تاکسی بیاین. هزینه تاکسی ها زیادن، شاید شما اتوبوس به راحتی نتونین سوار بشین، ولی شما اگر از آیستی بیاین، از اوبر که بخواید استفاده کنین که هیچ، شما میتونید از مترو استفاده بکنین، با هزینه بسیار کم برسیم به مرکز شهر. یکی از کارهایی که باید 24 ساعت قبل از پرواز انجام بدیم انتخاب صندلی یا پذیرش آنلاینه که بهترین صندلی رو بتونیم انتخاب بکنیم. من همین الان این کار رو براتون انجام میدم و با هم پیش میریم. باید صفحه رزرو آنلاین پذیرش ماهان رو باز بکنید. توش 2 تا آیتم رو باید پاسخ بدین. یکی شماره پذیرش بلیتتون هست که میشه رزرویشن نامبرتون، روی اولین گزینه بلیتتون درج شده. من این رو ثبت میکنم. بعد شماره پرواز اصولا با W5 شروع میشه. به محضی که بزنید جستجو، شما وارد صفحه پذیرش آنلاینتون میشین. ساعت پرواز، یعنی ساعتی که پرواز بلند میشه، مدت پرواز، ساعتی که میشینه، تاریخ دقیق پرواز، کلاس پرواز، مبدا و مقصدتون مشخص کرده، نوع پرواز هم نوشته. شما وقتی که باز بکنید اسم مسافر اینجا میاد. من کافیه که اینجا انتخاب همه رو بزنم. حالا اگر شما کد عضویت باشگاه رو داشته باشین درج میکنین، اگر نه فقط شماره موبایلتون رو مینویسین رو ادامه. کابین که باز شد بستگی به تعداد نفرات شما و بستگی داره که شما کجا تمایل دارین بشین. اگر دوست دارین کنار پنجره باشین، بعد بیاین از این گزینه ها استفاده بکنید. ولی اگر نه، براتون مثل من محل نشستن مهم باشه که پاتون کمتر اذیت بشه، من همیشه پیشنهادم راهرویی که درهای خروجی هست. من میخوام برای 4 نفر رزرو انجام بدم، میام این 4 تا صندلی رو میگیرم. اول میام 36 دی، بعد میام 36 ای رو انتخاب میکنم. بعد شما تمام این مراحل رو بپذیرین. تیکا رو میزنید، میتونید باز بکنید، بخونید تایید نهایی.
الان کارت پرواز شما صادر شد. البته چند تا نکته اینجا توضیح بدم. اینکه شما فکر کنید که نیاز به پذیرش در کانتر فرودگاه ندارید وجود نداره. فقط شما انتخاب صندلیتون رو انجام دادین. بار داشته باشین حتما باید برین کانتر تحویل بدین، بلیطتون رو از اونجا تحویل بگیرین. با این روش باعث میشه که شما صندلی بهتری در بهترین محل هواپیما رو داشته باشین. از این محل شما میتونین کارت پرواز خودتون رو برای خودتون ارسال بکنین یا اسکرین شات بگیرین یا از خود همین صفحه اسکرین شات بگیرین داشته باشین. توضیحات میگه میز پذیرش 75 دقیقه قبل از زمان پرواز بسته خواهد شد. بازرسی کنترل گذرنامه 45 دقیقه بیش از پرواز بسته خواهد شد. درهای خروج 20 دقیقه قبل از پرواز بسته خواهد شد. هنگام سوار شدن کارت پرواز خود رو به همراه داشته باشید. این نکاتیه که برای پذیرش آنلاین لازم بود که بدونید. یکی دیگه از اقدامات مهم برای پروازهای خارجی پرداخت عوارض خروج از کشور که الان با هم انجامش میدید. اینجا باید کامل اطلاعاتتون رو ثبت بکنید تا بتونید به درگاه وصل بشین و عوارض خروجتون رو پرداخت بکنید. یکی از نکاتی که باید اینجا توضیح بدم، اگر شما به همراه عزیزانتون سفر میکنید میتونید همینجا اطلاعات همه عزیزان رو ثبت بکنید و یک بار وصل بشین به درگاه و پرداخت رو انجام بدید. من نفر اول رو اضافه کردم، حالا میرم سراغ نفر دوم. لطفا قبل از اینکه به درگاه دسترسی پیدا بکنید و بخواید پرداختتون انجام بدین حتما کد ملیتون رو چک بکنید و شماره تماستون رو هم چک بکنید. قبل از اینکه وصل بشین به درگاه مجددا اینجا اطلاعات عوارض خروج از کشورتون رو نشون میده، مبلغ رو نشون میده، میریم برای پرداخت. توی این مرحله اطلاعات کارتتون رو وارد میکنین و پرداخت انجام میشه. چون من اینجا 2 نفر رو ثبت کردم 2 بار به من اجازه پرداخت رو آزاد میکنه. وقتی نفر اول پرداخت شد از جدول پرداخت من حذف میشه. حالا من میتونم نفر دوم رو پرداخت بکنم. اینجا یه نکته‌ای داره. شما وقتی با یه کارت دارین پرداخت رو انجام میدین باید بذارین 2 دقیقه میزان زمان رمز دومتون بگذره تا بتونین پرداخت دوم رو انجام بدین. به محض اینکه پرداخت شما نهایی بشه به شما نتیجه پرداخت رو اعلام میکنه. شما میتونید اینجا چاپ رسیدتون رو هم بگیرید، ولی چون تو سامانه میشینه نیاز به این اقدام نیست و بدونین اگر به هر دلیلی آنلاین هم نتونستین پرداخت بکنین توی ورودی فرودگاه باجه‌هایی وجود داره که شما میتونید همونجا از دستگاه پرداخت رو انجام بدید. اگه تمایل داشتین که ببینین که اطلاعاتی که پرداخت کردین تو سیستم ثبت شده کافیه که پیگیری پرداخت رو بزنین، کد ملیتون رو وارد کنین، شماره کارتی که باهاش پرداخت کردین و جستجو اینجا به شما نشون میده که بله شما عوارض خروجتون پرداخت شده و به راحتی میتونین سفرتون رو انجام بدین. یکی دیگه از کارهایی که قبل از رفتن فرودگاه انجام باید بدیم خرید ارز مسافرتیه. الان با هم همین کار رو انجام میدیم. شما کافیه وارد اپلیکیشن بله بشین، تو قسمت خدمات وارد خرید ارز مسافرتی بشین، درخواست ارز مسافرتی رو بزنین و بعد ورود کنین. درخواست ارز مسافرتی که بزنیم اطلاعات رو باید اینجا کامل ثبت بکنیم. من اطلاعات رو وارد میکنم. بعد از اینکه اطلاعات رو کامل وارد کردیم یه تعهدنامه است که شما باید اون رو کاملا مطالعه بکنید، ازش مطلع بشید، بپذیرید، برید بعد. خرید ارز مسافرتی رو 3 روز قبل از سفر، یعنی 3 روز جلوتر از سفرتون میتونین بخرین. ما تاریخ پروازمون 18 تیر ماهه. اینجا دقیقاً قید میکنه که قابل ویرایش نیست. من میپذیرم، میام فرودگاه رو انتخاب میکنم، مقصدی که دارم میرم رو انتخاب میکنم. اینجا شما 5 تا گزینه دارید: $100، 200، 300 تا $500. بر اساس پولی که میخواین با خودتون ببرید میتونین گزینه رو انتخاب بکنید. به محض اینکه گزینه رو انتخاب بکنید نرخ ارز، معادل ریالیش، کارمزد مرکز مبادله میاد و شما تایید و پرداخت رو که بزنین میتونین وارد درگاه پرداخت بشین. شماره کارتی رو که باهاش میخواین پرداخت بکنین اینجا باید وارد بکنید. به محض اینکه پرداخت شما انجام بشه یه همچین پیغامی برای شما میاد. شما برای اینکه بتونین از مشخصاتی که خریدین کافیه دوباره برگردین، مشاهده رسیدتون رو بزنین. توی اینجا دقیقاً اطلاعات ارزی که خریداری کردین قید شده: کد پیگیری، شناسه فروش، مشخصاتتون و میزان ارزی که خریداری کردید. کافیه از این یه اسکرین بگیرین و این رو داشته باشین. موقع دریافت از داخل دستگاه باید اطلاعات رو وارد بکنید که من ویدیو کامل دریافت و خرید ارز مسافرتی توی کانال ساختم و گذاشتم، میتونید از اونجا مجدد ویدیو کاملش رو ببینید. یکی از مهمترین کارهایی که قبل از پرواز باید انجام بدیم فعال بودن گوشیمون
که شامل اینترنت، تماس و پیامک ها عموم باشه. که من الان میخوام رومینگ تلفن همراه اول رو بخرم، مرحله مرحله به شما نشون میدم که چه اقداماتی رو باید انجام بدید. اول از همه شما بایستی امکان رومینگ رو روی گوشیتون فعال بکنید. کافیه که وارد گوشی بشین، کد دستوری رو بگیرین 3*10*29 مربع. گزینه اول 1 شامل رومینگ، استعلام من میذارم فعال سازی. این سرویس قبلا برای من فعال شده دیگه، الان پیامش اومده. اگه برای شما فعال نبوده باشه همین الان فعال میشه. اقدام دومی که برای روی گوشی انجام بدین این هستش که شما وارد ستینگ گوشی موبایلتون بشین. تو بخش اتصالات بعد بیاین شبکه‌های تلفن همراه، یه آیتمی هست دیتای هنگام رومینگ، این رو حتما فعال بذارید. الان گوشی شما هم از نظر مخابرات هم از نظر تنظیمات دستگاه فعال شد. حالا باید بسته مورد نیاز یا قابل قبولی رو که می‌خوایم از رومینگ استفاده کنیم رو بخرید. صفحه فروشگاه همراه اول رو که باز بکنید، آیتم منوی داره به نام شارژ و بسته، رومینگ بین‌الملل، بسته‌های رومینگ ارتباط خارج از کشور. کشورهای مجاز رو اینجا نوشته، مدت‌های مجاز رو هم اینجا نوشته، پکیج‌ها و شرایط میزان گیگ قابل مصرف اینترنت رو هم اینجا نوشته. ولی من برای اینکه سرعت بدم به ویدیو خودمون اومدم قبلا بررسی کردم. بهترین گزینه برای ترکیه بسته‌ای هست به نام همیشه آنلاین که مدتش هم 10 روزه است. قیمتش هم بسیار مناسبه. چرا میگم قیمتش بسیار مناسبه؟ چون هم به شما دسترسی تلفن میده، شما 20 دقیقه میتونید مکالمه داشته باشین، میتونید 20 تا پیامک تبادل بکنید و 5 گیگ اینترنت داشته باشین. من خرید رو میزنم. قبل از اینکه شما تایید و ادامه رو بزنین اینجا نشون میده که چه بسته‌ای رو دارین می‌خرین و برای چه شماره‌ای دارین می‌خرین. تایید و ادامه، مجددا میرم پرداخت. شما وقتی به درگاه مرتبط یا وصل بشین اطلاعات کارتتون رو که بزنین و میریم پرداخت رو انجام. به محضی که شما خریدتون قطعی بشه نتیجه به این شکل برای شما ظاهر میشه که شما بسته‌تون رو خریدین و بسته رومینگ همراه اول شما اینجا فعال شده. اینجا لازمه یه مقایسه‌ای بکنم در خصوص خط ای سیم با رومینگ تلفن همراه اول که چه فرقی میکنه. ببینید ما الان در حال حاضر میتونیم ای سیم رو از یه سایتی هست به نام ایرانی کارت بخریم. ای سیم یه چیپستیه که اصولا باید در گوشی شما وجود داشته باشه، یه کیو آر کدیه که فعال میشه و فقط هم به شما دسترسی و استفاده از اینترنت رو میده. در ایران هم قابل استفاده نیست. شما باید برسیم به مقصد و بتونید از اون استفاده بکنید. ولی می‌خواستم یه معرفی داشته باشم و یه مقایسه بکنم با رومینگ. از نظر هزینه و از نظر استفاده رومینگ به مراتب بهتر از خرید ای سیم. علتش هم این هستش که شما فقط اینترنت ندارید، تلفن دارید و پیامکاتون رو میتونید بگیرید و پیامک ارسال بکنید. هزینه‌اش هم خیلی به صرفه تره. یعنی من میخوام همون بسته‌ای که الان اونجا خریدم، یعنی 5 گیگابایت رو بخرم. حالا اینجا مدتش میشه 30 روز، میشه $22. $22 امروز داره حساب میکنه میشه 4 میلیون تومان. پس من پیشنهادم برای سفرهایی که امکان خرید رومینگ وجود داشته باشه حتما رومینگ تلفن همراه اوله. پس از که همه اقداماتی که الان گفتم و انجام دادیم، حتما یه نکته‌ای رو توجه بکنید. در ووچر هتلتون و در بلیت پروازتون مجددا بعد از اینکه فاینال کردین خریدین، ساعتش، زمانش، ورود و خروج رو چک بکنید. من همین الان که این ویدیو رو ضبط کردم ساعت پروازی ما بود 7:15 صبح. وقتی رفتم چک این آنلاین انجام بدم دیدم این ساعت شده 5:00. این موضوع خیلی میتونه مهم باشه. یعنی شاید اگه من این موضوع رو چک نمی‌کردم یا نمی‌رفتم دنبال چک این آنلاین، اصلا احتمالش پروازمو از دست بدم. یا شاید مثلا اگر ووچر هتلمو چک نمی‌کردم ساعت ورود و خروج و از تاریخ ورود و خروجم اشتباه درج می‌شد و اصلا هتل هیچ همکاری نمی‌کنه. بخاطر شما هزینه مجزا بدین که بتونین از اون هتل استفاده بکنید. حتما نقشه آفلاین اون مسیری رو که می‌خواید برین اگر به هر دلیلی اینترنت تهیه نمی‌کنید، نقشه آفلاین رو توی گوگل بگیرید که شما بتونین بعداً توی مسیریاب‌هاشون ازش استفاده بکنید. پیشنهادی دارم در خصوص مدارک شما. همه مدارکتون رو حتما داخل یه پوشه بذارین و حتما روی گوشیتون سیو بکنید و حتما اگه همسفری دارید براش بفرستید. به هر دلیلی خدای نکرده هر کدوم از اینا دچار اختلالی شد، دسترسیتون بهش قطع شد، اطلاعات کل سفرتون رو از دست نداده باشین. یکی از نکات مهم در زمان چیدن چمدون رو من پیشنهاد میکنم حتما رعایت بکنید. اول از همه میزان بار مجاز اون پرواز رو چک بکنید که شما چند تا چمدون میتونین بدین، کریان میتونین داشته باشین، میزان بار مجازتون چقدره، چند تا چمدون میتونین تحویل بدین. چون که شما اگر خدای نکرده اضافه وزن داشته باشین
باشین باید هزینه‌های زیادی رو پرداخت بکنین یا یه چیزایی رو کلا از سفرتون حذف بکنید. نکته مهمترش اینه که شما به هیچ عنوان پاور بانکتون رو توی چمدونتون نذارید، چون احتمال داره چمدونتون فرستاده نشه یا پاور بانک شما رو در بیارن. مایعاتی که برای مصرف میبرید، مثلا خانم‌ها که وسایل آرایشی دارن، حجمی که میخوان داخل کیفشون بذارن که با خودشون ببرن توی هواپیما بسیار باید کم باشه. اگر میخوان بیشتر مصرف بکنن حتما توی چمدون و باری که دارن تحویل ایرلاین میدن بذارن. در خصوص داروهای ضروری، اگر مصرف دارویی دارین که باید در طول پروازتون استفاده بکنین، حتما یادتون باشه تو کیفتون بذارین، چون شما بعد از اینکه چمدون تحویل دادین به هیچ عنوان دیگه نمیتونین چمدونتون رو پس بگیرید. برای رفتن به فرودگاه خیلی مهمه که شما ببینید از چه مبدأی میخواین برین فرودگاه. آیا در اون شهری که شما هستین، به عنوان مثال در تهران من میخوام برم فرودگاه امام، من منطقه زندگیم غرب تهرانه، مثلا توی ساعت پیک ترافیک شاید مثلا 1 ساعت و نیم فاصله داشته باشم، تو ساعتی که پیک ترافیک نباشه مثلا شاید 40 دقیقه فاصله داشته باشم. احتمالات و خرابی ماشین رو هم در نظر بگیریم که زمان مناسبی رو انتخاب بکنیم. اگر میخوایم با ماشین شخصیتون برین حتما پارکینگ رو چک بکنین که جا داشته باشه، هزینه پارکینگ رو بپرسین. من اصولا خودم همیشه چک میکنم و اصولا ماشین خودم رو نمیبرم. چون شما باید ببرین ماشین رو بذارین پارکینگ، هزینه پارکینگ زیاده، ولی شما وقتی با اسنپ یا با تاکسی میرین ولی در ورودی میتونید پیاده شین و دیگه مشکل بحث ماشین وجود نداره. این برای شما میتونه خیلی تعیین کننده باشه، از میزان استرستون کم بکنه. یه نکته دیگه ای که مهم میشه این که شما در مقصدی که میرسین با تور دارین سفر میکنین، یعنی هزینه و وسایل عیاب ذهابتون رو اون تور پوشش میده یا شما قرار خودتون این کارو انجام بدید. که من پیشنهاد میکنم اگر قرار باشه شما ماشین داشته باشین و این ماشین رو اجاره بکنین، حتما قبل از اینکه از ایران برید این ماشین رو اجاره بکنید. چون ما خیلیامون، یعنی بیشتر 99% ما کارتای اعتباری که مرتبط با بانک‌های خارجی باشه رو نداریم و بعد از اینکه شما وارد ترمینال میشین باید بخواید برید ماشین بگیرین، دیگه از شما وجه نقد یا پول قبول نمیکنن و با کردیت کارتتون بگیرید. من پیشنهاد خودم 2 تا سایت هست، یعنی 2 تا مجموعه هست که میدونم بسیار قوی و به تعهداتشون عمل میکنن. یکی شرکتی هست به نام شرکت گوتو سفر که من خودم بارها ازش ماشین گرفتم. یه امکان جدیدی رو الان رو وبسایتشون گذاشتن که شما اگر وریفای بکنید دیگه نیاز ندارید که بیایید دیپوزیت و چک به قیمت ماشین رو بدید. شما فقط هزینه‌ای که الان اینجا روی سایت می‌بینید رو پرداخت می‌کنید و بعد ماشین رو می‌تونید برین دریافت بکنید. ولی یه شرکت معتبر دیگه‌ای هم هست که من قبلا از این شرکت خدمات گرفتم، ازشم خیلی راضی بودم. شرکت اسم نام سویچ الان در حال حاضر از شما 30 میلیون تومان دیپوزیت نقدی میگیره و از شما یه چک به مبلغ ماشین میگیره و هزینه ماشین. که من پیشنهادم اصولا اگه کسی بخواد از ایران بگیره، خب گوتو سفر اولویت داره به خاطر این شرایط، ولی به خاطر توجه به اینکه من کارت بانکی یعنی کردیت کارت داشتم تونستم از سایت‌های خارجی بگیرم، خب هم هزینه کمتری پرداخت کردم، هم دیگه نیازی نیست که چک یا مبلغ نقدی رو اینجا بسپارم. من تو این ویدیو سعی کردم که سرفصل‌های مهم رو با جزئیات برای شما بگم. اگه لازم دونستین یا تمایل داشتین که ویدیوهای مرتبط با هر کدوم از توضیحاتی که من الان دادم، از پرداخت عوارض خروج از کشورتون، رومینگتون، اجاره ماشین و رو مجزا ببینین، تو پلیلیستی که انتهای این ویدیو براتون باز میشه همه این ویدیوها رو من به تفکیک و مفصل گذاشتم. میتونین اونجا ویدیوهای منو ببینید. زندگی یعنی سفر کردن.